امروز میخوام با این سیبای خوشگل و بامزه یه مربای سیب خوشمزه و خوشگل درست کنم که هم واسه صبحانه یه مربای عالیه، هم واسه مهمونی ها یه دسر شیک و خوش‌طعمه. سلام، من لیلا هستم. اینجا کانال لیلا لایف هست. به کانال خودتون خوش اومدید. بریم ببینیم که این مربای خوشمزه چطوری درست میشه. قبلا مربای سیب درست کردم. آموزشش توی کانال هست. اما این بار میخوام با سیب درسته مربا درست کنم که مثل یه دسر واسه رو میز مهمونی عالی میشه. الان فصلشه. این مربا کنار چای خیلی میچسبه. سیبا رو خوب میشورم تا گرد و غبارش بره. خیلی خوشحال میشم توی کامنت واسم بنویسید از کدوم شهر، کدوم کشور همراه من هستید. پوست گرفتن سیب زمان بره. اولین سیبایی که پوست میگیرم تا بخوام به آخرین سیب برسم، اون اولی‌ها شروع میکنن یواش یواش سیاه شدن. واسه این که جلوی سیاه شدنش رو بگیرم، توی آب سرد میندازم و کمی آب لیمو ترش اضافه میکنم. آب لیمو ترش از سیاه شدن سیبا جلوگیری میکنه. دوستای گلم، لطفاً ویدیو رو بدون اینکه جلو بزنید تماشا کنید تا جزئیات رو از دست ندید. آروم و با دقت پوست اطراف دم سیب رو میگیرم که بهش آسیب نرسه و ازش جدا نشه. موقع خرید کوچیکترین سیبا رو انتخاب میکنم. حواسم هست این دمی که سیب رو شاخه نگه میداره هم روش باشه. زمانی که مربا سرو میشه هم این دم واسه خوشگلی کار روش میمونه. البته بودنش واجب نیست. فراموش نکنید بعد از عضویت در کانال زنگوله رو روشن کنید تا ویدیوی بعدی رو از دست ندید. این ته سیب رو هم با دقت و به آرومی جدا میکنم. خب این الان آماده شد. میندازمش تو محلول آب و آب لیمو تا میخوام بقیه رو پوست بگیرم سیاه نشه. روبی جان داره جولام میده. بریم بازی؟ آره توپ آورده بازی کنیم. اگه نمیدونی چطوری یه مربای سیب شیشه یا درجه 1 درست کنی، آخر ویدیو 0 تا 100 رو بهت یاد میدم. حالا 1 کیلو سیب پوست گرفته دارم. واسه درست کردن شهدش هم وزن سیب 1 کیلو شکر میزنم. آب 750 میلی لیتر. معادلش میشه 2.5 لیوان شیشه دسته‌دار فرانسوی. همون لیوانای چایی خودمون. آب لیمو ترش 1 قاشق غذاخوری. گلاب 2 قاشق غذاخوری. گلابو از اول به شهد اضافه کردم تا به خورد سیب بره و طعم ملایمی بهش بده. زعفرون دم کرده 1 قاشق چایخوری. نمیخوام زیاد زرد و زعفرونی بشه. همین که یه رنگ و روی به سیب بده کافیه. یه تیکه چوب دارچین. بودنش واجب نیست. به به، یه بارون خوشگلم گرفت. این دختر بلای روزگاره. اومده بارون رو از تو اتاق تماشا کنه. اگه از این آموزش خوشتون اومد حتما لایک کنید و نظرتون رو بنویسید و کانال رو سابسکرایب کنید. شربت رو میذارم روی حرارت تا شکر حل بشه. برامون بنویسید شما چه نوع ادویه هایی به مربای سیب میزنید که خوش طعم و خوش عطر بشه.
وقتی شکر حل شد و شهد به جوش اومد، چوب دارچین رو میذارم کنار. چون بعضیا به عطر و بوی دارچین حساسیت دارن، نمیذارم تا آخر پخت توی مربا بمونه. چون که نمیخوام عطرش تو مربای سیب غالب بشه. سیب ها رو به شهد در حال جوش منتقل میکنم. حدوداً 30 تا 35 دقیقه طول میکشه تا سیب ها بپزه. البته بستگی به جنس سیب هم داره. گاهن زودتر، گاهن دیرتر میپزن. دمای شهد اومده پایین. منتظر میشم که شهد دوباره بجوشه و جذب سیب بشه. به این ویدیو از 1 تا 10 چند امتیاز میدید؟ توی کامنت واسم بنویسید. روبی جان بارو میاد؟ آره؟ ولی تو بازی دوست داری. روبی خانو عدات بشه. سیبا هنوز توی شهد شناوره، یعنی هنوز نپخته و شهد رو به خودش جذب نکرده. شهد که دوباره به جوش اومد، حرارت رو روی متوسط میذارم. هر از گاهی آروم آروم سیبا رو حرکت میدم که همه قسمت‌های سیب بپزه و شهد رو به خودش جذب کنه. خیلی خوشحال میشم این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. اونا هم این آموزش جذاب و خوشمزه رو ببینن. حتما واسمون بنویسید شما مربای سیب رو چطوری درست میکنید. شهد به قوام اومده. سیبا هم سنگین شدن. مربای ما هم آماده شد. بعد از اینکه خنک شد توی ظرف کنار همدیگه میچینم. انباشته رو هم نباشه چون نرم له میشه. بعد شهد رو روش میریزم و درشو میبندم تا مدت‌ها میتونم توی یخچال نگهداری کنم. اگه این مربا رو درست کردید حتما واسمون بنویسید که طعمش چطور بود. این مربا به تنهایی خودش یه دسر کامله. به همراه یه فنجون چای داغ این مربای خوش عطر و طعم خیلی میچسبه. واسه تزیینش میتونیم از برگ نعنا یا خلال پسته استفاده کنیم. با این برگایی که از درخت چیدم تزیینش میکنم. واسه درست کردن یه مربای سیب شیشه‌ای و درجه 1 دیدن این ویدیو رو بهت پیشنهاد میدم.